دوستان عزیز، این 5 دقیقه الان تکمیله. ما بایستی الان ببینیم این چه خبره. ببینید از داخلش بخاری در میاد. دنبال این بودن نکنید بخاری در میاد. نمیدونید اینجا چه بوی عطری پیچیده. اوش معرکه است، وای معرکه است. خب حالا نگاه کنید بخار رو میبینی؟ تو این باید در این حالت باید بشه. اینجا هم که دیگه مرحله اینه که آبجوش رو بایستی بریزیم. و در اینجا برای شما بگم که پر میکنید آبجوش رو و 1 رو با همون شعله کم میذاریم رو کتری که در حال جوشیدنه. 1 رو 20 دقیقه، چون اونم زمانش 5 دقیقه بود، کلا میگم 25 تا 30 دقیقه زمان میبره دم کردنش. ببینید به این شکل میذارید اینجا و ببینید نیم ساعت این قضیه 1 رو 20 دقیقه به همین حاله. 1 دستمال نمدار روی همین باز میذاریم و شعله کم. بعدش برای قسمت بعد خیلی دوست داشتم همین قسمت دم میبود و رنگ این چای رو بهتون نشون میدم. و یه نکته خیلی مهم من خدمت شما بگم، در گوری چینی تمام این اتفاقات نیم ساعت طول میکشه، ولی در گوری فلزی اگر دم کنید دقیقا همه این کارهایی کردیم نصف میشه و توی 1 رو این اتفاق میفته. و حتی خیلی از کافه ها مثلا چایی که من ریختم داخل گوری شاید بگم اونم نصف میشه برای ریختن در گوری فلزی، حتی اونم نصف میشه. ولی در گوری چینی طعمش چیز دیگه است. بیشتر کافه ها به خاطر اینکه زودتر دم ببره رنگ بده این داستان ها پیش بیاد از گوری های فلزی استفاده میکنه، ولی من خودم ترجیحاً با گوری چینی با گوری فلزی نمیکنم، ولی بیشتر ترجیحاً با گوری چینی انجام میدم و برای مهمونی ها از این سماورم استفاده میکنه. برای شما بگم که برای مهمونی ها معمولاً این چای قلم بود، چای شکسته استفاده کنید. چای شکسته خیلی سنگین‌تر و رسمی‌تره. چای قلم برای دور همی و دوستان هستید خیلی خوبه. خیلی ها گس دوست ندارن به خاطر اون طعم گسی که توی چای قلم این اتفاق میفته، خیلی ها دوست ندارن. و اینکه اینم حالا من باید دوباره 1 بار دیگه برای شما برای رنگ این چای که ببینید نتیجه کار چیه دوباره ضبط کنم تا این 1 رو 20 دقیقه تمام شه، ضبط کنم براتون.